بازی پول و اسرائیل دوباره برگشته. خدا بخیر کنه. اسمعی بریم سراغ اسکوید گیم 2. سلام، چطورین؟ من کیمیام. به منطقه من و کانال خودتون خیلی خوش اومدین. امروز قراره بریم سراغ فکتای سریال جذاب و پر سر و صدای اسکوید گیم. اگه دوست دارین فکتای بیشتری از فیلم و سریال های دیگه ای بدونین، یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنین. به مناسبت انتشار فصل دوم اسکوید گیم اومدیم که توی این قسمت از برنامه فکت پک بریم سراغ فکتای اسکوید گیم 1. فصل اول این سریال در سال 2021 که تاریخ 17 دسامبر بوده، اگه اشتباه نکنم 17 سپتامبر، که همون موقع در پاندمی کرونا بودیم و فکر کنم هممون یادمونه که وقتی این سریال اومد چه سر و صدایی بپا شد و فکر میکنم که همه همون روزای اول دانلود کردم تماشا کردم. من خودم که یادمه 9 قسمت این سریال رو، یعنی در واقع کل این سریال رو توی 2 روز دیدم و این قضیه اصلا از من بعید بود، به خاطر اینکه من عادت ندارم که سریالا رو فشرده ببینم. همون زمان به نظر من اون سر صدایی که کرد، حالا به خاطر میزان سرگرم کننده بودنش در واقع حقش بود، ولی سریالی نبود که خیلی بخواد آدم بهش بپردازه یا توی ذهنش بمونه، در حد همین که آدم 2-3 روز اونو تماشا کنه و سرگرم بشه، مخصوصا توی اون دوره کرونا. این سریال همون موقع در هفته اول در واقع پخشش به پربیننده ترین سریال نتفلیکس تبدیل شد و الان من آمارش رو براتون بخونم. در 90 کشور جزو پربیننده ترین سریال های نتفلیکس بوده و 28 روز بعد از انتشارش 11 میلیون بیننده داشته. فصل اول این سریال در مورد یه سری آدم بی پول و بدهکار و ناامیده که وارد یه بازی هیجانی و البته خطرناک میشن. این بازی در ظاهر به نظر میاد که همون بازیای دوران کودکیه که کره‌ای‌ها در واقع بازیای لوکالشونه انجام میدادن، اما جلوتر میبینیم که باختن توی هر مرحله از این بازی‌ها تاوانش جون آدمه و شرکت کننده ها برای رسیدن به پول بزرگ که جایزه این در واقع مسابقه بوده از جون خودشون در آن مایه میذارن. ببین خیلی عجیبه دیگه، یه عالمه پوله، حالا عددش رو یادم نمیاد، ولی میریم مسابقه رو انجام میدیم. به یه نفر طلاق میگیره؟ آره به یه نفر، و اگه هم که ببازی میمیری، همون لحظه میمیری، کشته میشی. میماشو دیده بودی؟ حالا تو اگه جاش بودی دوست داشتی مثلا شرکت کنید؟ من درسته که پولش زیاده، ولی خب اونقدر دیگه ناامید و بدهکار نشدی. من اصلا اینجوری نیستم که من خیلی ملو و آروم از سریال ببینم، یعنی مینی سریالا رو مثلا خیلی زور بزنم 2 اپیزود در روز میتونم ببینم. ترجیح میدم مثلا خیلی آروم آروم ببینم اینو. ولی اون موقع تو کرونا قشنگ یادمه تو اتاق نشسته بودم، سریع اومد و دانلود کردم، گفتم ببینم چی انقدر سر صدا کرده. چون تو 2 روز دیدم، 2 شب تمامش کردم. من خوش موقع اومد. آره قشنگ آدما رو سرگرم کرد. سال بعد میاد. شاید اونقدر سر صدا نمیکنه. چون که من یادمه فکر کنم سال 2022 یعنی مثلا یه سال بعدش یه سریال کره دیگه اومد که اونم خیلی باحال بود، اسمش یادم نمیاد. حالا پیدا میکنم میگم. فرشته که نه، یه موجوداتی بودن که مثلا مثل اسرائیل مرگ بودن، هر کی که اونا رو میدید میدونست که یه چند دقیقه دیگه، چند ساعت دیگه، چند روز دیگه میمیره. بعد خیلی اونم باحال و عجیب بود. اونم مینی سریال بود کوتاه، فکر کنم 6 یا 8 قسمت بود اونم، ولی اصلا اون سر صدا نکرد. مینی سریال رو که گفتم میذارم توی فیلم معرفیش میکنم، چون خیلی شناخته شده نیست ولی باحاله. مینی سریال کره‌ایه، اونم تقریبا اکشن و معماییه. اینجا من ویدیوهای معرفی فیلمو براتون میذارم، اگه ندیدین بریم ببینین. حالا فصل دوم اسکوید گیم هم قرار ادامه در واقع همون فصل اول باشه، به این صورت که یه سری از بازمانده های قبلی هم دوباره برمیگردن به بازی. و اون چیزی که من یادم میاد از فصل اول این بود که برنده مسابقه میخواست برگرده به بازی که یه جور انتقام بگیره. 이 자리에 오신 여러분을 진심으로 환영합니다. 여러분들은 매 게임이 끝날 때마다 투표를 통해 그때까지 적립된 상금을 가지고 이곳을 나가실 수 있습니다. 저건 뭐야? 무궁화꽃이 피었습니다. وای من یه بازی داشتم بجز این بازیه که روی این پوستر میبینی، این میدونی چیه؟ باید این عروسکه شعر میخونه. آره این شعر میخونه. آفرین مثل تامی اسکلتی، اگه تکون بخورین میمیری.
بعد یه بازی دیگه تناب کشیه. من بچه بودم از تناب کشی بدم میومد تو مراحل بعدی، تو مرحله اولشونه. آره مرحله سومشون بود فکر کنم. مثلا مرحله آخرشون یه چیزی تو مایه های نمیدونم سنتی خودشون یه چیزی مثل یه قل دو قل و اینا بود، مثلا با سنگ و اینا بازی. ولی مرحله تناب کشی داشتن. ببین تنابو بعد میکشیدن بعد جلوشون یه حالت دره طور بود. بعد اگه اینا میکشیدن میرفتن عقب برنده میشن، اونا میافتادن تو دره. خیلی بد بود خیلی. یعنی من همون موقع که داشتم این قسمتشو میدیدم کف دستم عرق کرده بود، استرس. نه دیگه ممکنه عادلانه نباشه. مثلا یه طرف مثلا طرف اینا که طرف کاراکتر اصلیه یه پیرمرده رو داده بودن و پیرمرده بعد حالا اسپویل نمیکنم بعدش. اسپویل نمیکنم. و همین دیگه بعد خیلی از بازیکن هرس می‌خوردن که این پیرمرده مثلا چیه اومده با ما. ولی خب بردن. جالبیش اینه که خب دیگه وقتشه بریم سراغ فکت‌ها. فکت اول، الهام از مشکلات شخصی. کارگردان این سریال آقای هوانگ دانگ هیوک گفته که ایده این سریال رو زمانی که مشکلات مالی داشته به ذهنش رسیده و هم موقع این ایده رو نوشته، حالا بالو پر داده و در نهایت به ایده کلی سریال اسکوید گیم رسیده. ببین مشکلات آدمو به چه چیزایی میرسونه. میگن تو سختی آدم ستاره میشه. آفرین. نمیدونم زغال در حرارت الماس میشه. اگه مثلا یه آدم پولدار مرفه بود مثلا هیچ وقت این ایده به ذهنش نمیرسید دیگه. فکت دوم، بازی‌های سنتی کره‌ای. بازی این سریال از بازی‌های لوکال و سنتی خود کره که کودکان بازی میکنن در واقع گرفته شده. مخصوصا همین بازی مرحله اولشون که توی این پوستر میبینین و عوامل ساخت گفتن که با این کار میخواستن تضاد بین خشونت و معصومیت رو نشون بدن. یعنی آدم در وهله اول خود اونا که مثلا این بازی رو تو کودکشون کردن میگن که آخه مثلا یادش بخیر و اینا، یا مثلا خود بازیکنان میگفتن اینه مثلا مسابقهش این بازی بچگونه میگن که خودشون. بعد یهو میبینه دو قدم میرن جلو میبینه میمرد به خاطر همین یه بازیه که تو بچگیشون میکردن. فکت سوم، موفقیت جهانی. خب همونطور که عدد رقماش رو ابتدای ویدیو بهتون گفتم، این سریال تونست در مدت زمان کوتاهی به پربیننده ترین سریال نتفلیکس تبدیل بشه و واقعا خیلی عجیبه که در کمتر از یک ماه، یعنی توی 28 روز 111 میلیون بیننده داشته. فکت چهارم، نقد جامعه سرمایه‌داری. این سریال به وضوح می‌خواسته که تضاد طبقاتی و تاثیرات نظام سرمایه‌داری رو نقد کنه و نشون بده که آدما از فشار مالی و بدهکاری تا کجا پیش میرن. تا پای جون پیش میرن. فکت پنجم، طراحی دقیق صحنه‌ها. همونطور که گفتم عوامل ساخت اصرار داشتن که صحنه‌هاشون فضای کودکانه، آروم، رنگارنگی داشته باشه تا اینجوری اون تضادی که در واقع با معصومیت کودکانه و وحشت و خشونت ایجاد میشه رو بهتر به تصویر بکشن. در واقع اینجوری میتونستن حس ترسناکتری رو ایجاد کنن. فکت ششم، سبک خاص کارگردانی آقای هوانگ. خب همونطور که میدونیم سریال ها که در جهان ساخته میشن معمولا یه کارگردان اصلی دارن یا در واقع کریئتور دارن و هر اپیزود رو یه کارگردان متمایزی کارگردانی میکنه. اما در مورد اسکوید گیم آقای هوانگ گفته که من خودم باید همه قسمت ها رو کارگردانی کنم و به شکل وسواسگونه این کار رو انجام میداده، چون که خیلی تاکید داشته که جزئیاتی که توی ذهنش هست و اون پیامی که میخواد برسونه رو به درستی به تصویر بکشه. ببین تعهد به کار که میگن همینه. ایشون یه فرد کاملا کمالگراییه که من خیلی درکش میکنم. همه کارا رو خودم بعد انجام بدم، همه اپیزودا با خودم. فکت هفتم، تمرین‌های فیزیکی شدید. این بازی‌هایی که می‌بینین و این بازیگرایی که در واقع توی این بازی‌ها شرکت می‌کنن برای هر مرحله از این بازی‌ها تمرین‌های فیزیکی شدیدی رو تحمل کردن. خلاصه به ظاهر به نظر میرسه که اینا آدمای عادی یعنی که دارن بازی می‌کنن و می‌بازن و اینا، ولی هر کدومشون بندگان خدا تمرینات ورزشی سنگینی رو طی کرده. 너한테 벌이 앉았어. 다 움직였어. خب تا
اینجای کار فکت های اسکوید گیم هم در این برنامه تموم شد. اما قبلش یه فکتی هم من چند وقت پیش توی یکی از ویدیوهای آقای احسان منصوری دیدم در مورد همین فصل دوم اسکوید گیم که پیشنهاد میکنم به ویدیوهای خودشون رو ببینین، ولی یه هینتی میدم از این فکت. این که از کارگردان اسکوید گیم همین آقای هوانگ پرسیدن که چرا مثلا فصل دومش رو خواستی بسازی، صادقانه ابراز کرده که به خاطر مشکلات مالی پذیرفتم که فصل دومش رو هم بسازم. انصافا این چه آدم صادقیه، مثلا گفته مشکل مالی داشتم این ایده به ذهنم رسید، الانم باز مشکل مالی دارم فصل دومش رو خاطر پول بسازم. بنده خدا مشکلاتش رفته میشه، فکر کنم خیلی سوراخ‌های زیادی تو زندگیش داره. و در انتها گفتن که فشار خیلی زیادی روی سازندگان سریال بوده به خاطر اینکه نتفلیکس گفته که حتما باید فصل دوم هم به اندازه یا حتی بیشتر از فصل اول خفن باشه و موفقیت کسب کنه و اینا. ولی من الان تنها چیزی که فکر میکنم این که کاراکترمون توی این فصل هم زنده بمونه و جون سالم به در ببره. 더 큰 상금을 위해 게임을 계속할지 아니면 여기서 중단할지는 전적으로 여러분 결정에 달려 있습니다. 지금 이러면 안 됩니다. 지금 당장 여기서 나가야 됩니다. 당신 뭐야? مرسی که تا آخر این ویدیو هم با من بودین. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین و اگه دوست دارین که از ویدیوهای بعدی من با خبر بشین یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنین. تا ویدیوهای بعدی فعلا خدافظ.